سلام به روی ماه همه شما فرشته های زمینی من. امیدوارم حال دلتون عالی باشه و تندرستیتون برقرار و زندگی به کامتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. عزیزای دلم، ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال که لینک ویدیوش رو این بالا واسهتون قرار دادم و همینطور معرفی کانال به دوستان و آشنایانتون. در ادامه این مسیر به من کمک کنید و انگیزه بدید. دوستتون دارم و اگه موافق باشید بریم قسمت 10 از سرگذشت فرشته رو واسهتون روایت کنم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید. تو خیال کن من دروغ میگم. حقیقت که عوض نمیشه. حالا هی بشین و حرف من کن. ببین با دست خودت چه بلایی سر زندگی بچت آوردی. سحر عین من نیست که سر رسوایی به بار اومده ای که خودش توش هیچ تقصیری نداشته بشینه و بشه کتک خور شما. البته که کار درستمون میکنه. نه من احمق که چند سال اینجا اسیر دست شما. اینا رو گفتم و با نفرت نگاش کردم و از اتاق بیرون زدم. این که جلوی خواهرای مجید و یکی دوتا از همسایه‌ها انقدر حرف وارم کرده بود خیلی واسم سنگین بود. واسه همین بود که دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و هرچی تو دهنم بود بارش کردم. به اتاقم پناه بردم و سر جام دراز کشیدم و تو خودم جمع شدم. دیگه نه حال مجید واسم مهم بود، نه تهدیدهای خانواده سحر. حقشون بود گیر همچین خانواده‌ای بیفتن تا بفهمن من و خانواده‌ام اگر سکوت کردیم به خاطر نرفتن آبرومون بوده. آبرویی که هرچند کینه منصور و اون برادر کثیفش به حراج گذاشته بودش. نفهمیدم چی شد که کم کم چشمم گرم شد و خوابم برد. با صدای حرف زدن و همه توی حیاط چشم باز کردم. ساعت از 10 صبح گذشته بود و حدس می‌زدم نریمان اومده ده. از جا بلند شدم و لباس مرتبی پوشیدم. انگار ناخودآگاه جلوی نریمان میخواستم خوب به نظر بیام. دلم نمیخواست دلش به حالم بسوزه. از اتاق که بیرون زدم چشمم به نریمان افتاد. با اخمایی در هم کنار پدر مجید ایستاده بود و داشت باهاش حرف میزد. پدر مجید به محض دیدنم اشاره‌ای کرد. خودش اومد. بیا اینجا عروس. معصب جلو رفتم و سلام کردم. نریمان احوال پرسی گرمی با هم کرد و گفت بیا بشین. با تعارفش روی تخت آهنی نشستم و معصب گفتم با من کاری دارید؟ دستی به ریش و سیبیلش کشید و گفت میشه دقیق به من بگی وقتی صبح رفتی در رو باز کردی چه اتفاقی افتاد و کیا رو دیدی؟ مو به مو ماجرا رو واسش تعریف کردم. حرفم که تموم شد پدر مجید نگران گفت میگی چی کار کنیم داداش؟ به خدا اگه تو الان نرفتم شکایت کنم فقط به خاطر تو بوده. گفتم تو بیای راه و چاهو نشون بدی. نریمان کلافه گفت هر کاری میخواستید کردید. اون وقت الان به من میگید چی کار کنیم؟ فکر کردی ته این ماجرا چی میشه؟ اصلا شکایت کنید. تا ابد که نگهشون نمیدارن. وقتی بیان بیرون با کینه و نفرت بیشتری میان. اون وقت کی میتونه ضامن جون مجید باشه؟ پدر مجید با حالی خراب گفت خب میگی چی کار کنیم؟ مجیدو دیدی که یه جای سالم تو تن این بچه نذاشتن. از همون روز اول بردنش جایی دور از ده تا جون داشته زدنش. به خدا اگر یه روز دیرتر می آوردنش از شدت عفونت جونشو از دست میداد. الانم داره تو تب میسوزه. دکتر کلی دوا داده بهش. اگه سری بعد زبونم لال. حرفشو خورد و آهی از ته دل کشید. نریمان از جا بلند شد. از من میپرسی داداش این مشکل باید بین دو خانواده حل بشه. یکی اونا زدن یکی شما بزنید دوباره اونا بهتون حمله ور میشن. رحم و مروت هم که ندارن. برید باهاشون حرف بزنید صلح کنید. اینا هم برن سر خونه زندگیشون. پدر مجید با افسوس سری تکون داد. زدم بچه‌مو آشولاش کردم برم صلح کنم که فردا روز تعقیب توقی خورد بازون عوضیا بریزن سرشو کتکش بزنن. نریمان به تندی گفت روزی که بهت گفتم بشین با پسرت حرف بزن تا دست از لج و لجبازی برداره و بمونه سر زندگیش به حرفم گوش نکردی. فکر کردی زندگی میدون مبارزه است. گفتی دختره بی آبرومون کرده. ما هم سرش هوو میاریم تا حساب کار دستش بیاد. گفتم با عروس درست حرف بزن تا بفهمی علت رفتنش اونم درست شب عروسی چی بوده. گفتی هر چی بوده لیاقتش مرگه. چرا؟ چون فهمیدی برادر و پدرش اینقدر غیرت ندارن که طرف این دختر رو بگیرن. الانم من خودمو تو این ماجرا دخالت نمیدم چون از اولم مخالف بودم. اگه جونشو داری بفرما. برو آدم جمع کن تا جون دارن کتکشون بزن. ولی وقتی سری بعد جسم بیجون بچه‌تو انداختن جلوی در نگی چراها. نگی چی کار کنم. با بغض از جا بلند شدم و به سمت اتاقم رفتم. دلم میسوخت واسه خودم. واسه فرشته‌ای که هیچ کسی رو تو این دنیا نداشته طرفشو بگیره. حتی داداش رضایی که همیشه حامی و پشتیبانم بود. نمیدونم. شایدم زورش نرسیده بود ازم دفاع کنه. رفت و آمد تو خونه زیاد بود.
خواهرها و دامادا مدام میرفتن و میومدن. دامادا مدام بحث میکردن و میگفتن باید بریم حقشونو بذاریم کف دستشون. میگفتن اگه الان دست روی دست بذاریم اینا هوا برشون میداره که حتما مردای این خانواده بی غیرتن. جرئت ندارن بیان حقشونو بگیرن. نریمان اما با جدیت به همه گفته بود باید صلح برقرار کنن. میگفت هر جنگ و دعوایی در نهایت به ضرر ما میشه. نظرش این بود که سحر برگرده سر زندگیش و بعد سر فرصت مجید هر تصمیمی میخواد برای زندگیش بگیره. اونم بدون جار و جنجال و بحث و کتککاری. تب مجید قطع شده بود. اما عین اسفند روی آتیش مدام بیقراری میکرد. میگفت باید بذارید برم حقشونو کف دستشون بذارم. تعریف کرده بود که همون روز اول از در خونه انداختنش تو ماشین و بردنش ناکجا آباد و تا جون داشته کتکش زدن. بعدم 2 روز همونجا بلش کردن و فقط روزی یه وعده غذا بهش میدادن و یه بارم میبردنش واسه اجابت مزاج. پدر مجیدم مدام میگفت باید بریم ازشون شکایت کنیم. میگفت مملکت قانون داره. باید بفهمن نمیتونن بزنن و درن. میگفت باید مأمور بیاریم چوب تو آستینشون کنه تا حساب کار دستشون بیاد. اما در کل فقط داشت کری میخوند واسه این و اون. وگرنه بدون اجازه نریمان جرئت نداشت اینجور کاری کنه. با وجود اینکه نریمان جای بچهش بود، اما تو هر کاری چشمش به دهن اون بود. عصر بود و من داشتم لب حوض میوه میشستم که در خونه زده شد. نریمان تازه از خونه بیرون زده بود. داماده هم برگشته بودن خونه و پدر مجیدم رفته بود دنبال دارو واسه مجید. از جا بلند شدم و رفتم سمت در. نزدیک در که شدم پرسیدم کیه؟ صدای ظریف و زنونه‌ای به گوشم رسید. باز کن. سحرم. باورم نمیشد. عجب احمقی بود این دختر. بعد بلایی که سر مجید آورده بودم با چه جرأتی اومده بود به این خونه. با تعجب در رو باز کردم. خودش بود. سحر با یه من آرایش و موهای تازه رنگ شده. اصلا باورم نمیشد این دختر همون دختری باشه که داشت تو سالن خونه به ستاره خانم التماس میکرد که اجازه نده معاینش کنن. همون دختری که قد مرگ از دست مجید کتک خورده بود. حالا جای کبودی ها رو با کرم پوشونده بود و داشت با غرور نگاه میکرد. یه پیراهن سبز خیلی خوش رنگ تنش بود و چادر کرم گلدار. درست این تازه عروسا. انگار نه انگار که چه اتفاقاتی افتاده بود. به سختی آب دهنمو قورت دادم و با صدای آرومی گفتم اومدی اینجا چیکار؟ نمیدونی اینا مهمون تو و خانواده‌ت تشنن؟ نیشخندی زد. نگو که دلسوز حبود هستی. کمی از جلوی در کنار رفت و با غرور گفت با خانداداشم اومدم عیادت شوهرم. شنیدم مجید بد حاله. کم مونده بود از شدت تعجب از حال برم. جلوی چشمای از حدقه بیرون زده من با دست عقبم زد و وارد حیاط شد. من به جاش از ترس غالب تویی کرده بودم. ستاره این دختر رو زنده نمیذاشت و دوباره معرکه جدیدی تو خونه را میافتاد. سری جلو دویدم و با صدای آرومی گفتم تو رو خدا از اینجا برو. اینا دستشون بهت برسه زندت نمیذارن. تا الانم اگه نریختن در خونتون فقط به خاطر وساطت عموی مجیده. بی توجه بهم به سمت مهمونخونه رفت و با صدای بلندی سلام کرد. با خودم گفتم این دختر پاک عقلش رو از دست داده. انگار از جونش سیره که با پای خودش به جای اومده که هر آن ممکنه جونش رو ازش بگیرن. طولی نکشید که ستاره خانم و ریحان از مهمونخونه بیرون زدن. ستاره خانومم باورش نمیشد سحر با اون سر و وضع اومده باشه. چند باری پلک زد تا مطمئن بشه دختر بزک دوزک کرده ی روبروش سحره و بعد یه دفعه فریادی کشید و پا به رهن حمله ور شد سمتش. گفتم الانه که بیفته به جونش و به حد مرگ بزنتش که یه دفعه سحر با صدای بلند فریاد زد داداشم دم دره. انگشت کسی به من بخوره داداشم وسط همین حیاط چالش میکنه. ستاره خانم وحشت زده سر جاش ایستاد. دروغ چرا؟ لذت بردم از حرکت سحر. با خودم گفتم بذار این دختر حق منم از این زن بگیره. قدمی به عقب برداشتم و با لذت خیره شدم به صورت رنگ پریده ستاره خانم. دهنش رو چند باری باز و بسته کرد اما هیچ کلمه ای از دهنش خارج نشد. سحر چادرش رو مرتب کرد و به عمد موهای رنگ کردش و ریخ بیرون و گفت اومدم دیدن شوهرم. شنیدم بد حاله. انگار کتک خورده. اینا رو در حالی میگفت که خیره داشت ستاره خانم رو نگاه میکرد و دوباره تاکید کرد و گفت داداشم دم دره. راضی نبود من بیام ولی من بهش گفتم هرچی نباشه مجید شوهرمه. نمیتونم بی خیال حال بدش بشم. هر چند اون دست رو من بلند کرد اما من که این اون بیرحم نیستم. داداشم گفت تو برو منم دم در میمونم. هر مشکلی پیش اومد کافیه صدام کنی. ریحان دوی جلو و دست دور بازوی مادرش حلقه کرد و مجبورش کرد روی تخت بشینه و بعد با عصبانیت گفت تو شرم نمی‌کنی دختر؟
خجالت نمیکشی با بلایی که سر داداشم آوردین اومدی اینجا؟ رود میشه تو چشمای داداشم نگاه کنی؟ سحر اما با پررویی گفت چرا روم نشه جونم؟ چی کار کردم مگه؟ هر کی جای من بود تا الان شکایت کرده بود و مهرشو گذاشته بود وسط و پدر داداش تو در آورده بود. ولی من بدبخت چی کار کردم؟ اومدم عیادتش. رد کبودیاش هنوز رو صورتمه. ولی من زنیت کردم و خانومی و به روی خودم نیاوردم. دهن ریحانم عین مادرش از تعجب باز مونده بود. اگه خودم برادر سحر رو دم در ندیده بودم باورم میشد این خانواده هیچ ربطی به کتک خوردن مجید ندارن. ستاره خانم با گریه نالید. بچه دست گل منو زدید آش و لاش کردید و اون حالو روز انداختیدش در خونه. حالا اومده عیادت. از زنیت حرف میزنی؟ رفتی 4 تا دروغ سر هم کردی، تحویل خانوادت دادی، ریختن سر بچه بیگناه من. ای توف حیات، چطور میتونی پا تو این خونه بذاری؟ اینا رو گفت و توفی انداخت روی زمین. سحر اما خونسرد گفت من زن مجیدم. وقتی بعد از 4 روز قابل میاره بالا دستم و کاری که خودش کرده رو گردن نمیگیره، حقش بدتر از ایناست. فکر کردین ما آبرومون رو از تو جوب آوردیم؟ نه جونم. ما با هر کی هر جور رفتار کرد همون جور رفتار میکنیم. الانم اگه من برگشتم به قصد صلح برگشتم. تنها اومدم که اینو بدونید من قصد جنگیدن ندارم. باید با مجید حرف بزنم. اگه میخواد با هم زندگی کنیم که هر چی بوده و نبوده رو فراموش میکنیم و میریم سر خونه زندگی خودمون. اگر نه، به اینجای حرفش که رسید خیره شد به ستاره خانم و با لحن خاصی گفت اون وقت باید به آقا و داداشام جواب پس بده. دیگه کاری از دست من ساخته نیست. اینو گفت و جلوی چشمای حیرت زده ما با طمأنینه و آرامش به سمت مهمون خونه رفت. بوی عطر شمع تا چند دقیقه بعد از رفتنش هنوز تو مشامم بود. نشستم لب حوض و با خودم گفتم خاک بر سرت فرشته. خاک بر سرت. نصف زبون این دختر رو داشتی، الان سایه هوو بالا سرت نبود. با اصرار ستاره خانم ریحان خواست همراه سحر به سمت مهمون خونه بره که سحر با جدیت برگشت سمتش. میخوام با شوهرم تنها باشم. حرفمون خصوصیه. وقتی در مهمون خونه رو بست ناخودآگاه لبخندی رو لبم نشست. هرچند تو این مورد حقو به سحر نمیدادم و خوب میدونستم قبل عروسی رسوایی به بار آورده، اما از جسارت و قدرتش خوشم اومده بود. البته که اون جسارت و شهامت رو به خاطر حمایت برادراش داشت. شاید اگر منم پدر و برادرم حامیم بودن این حال و روزم نبود. رفت و برگشت سحر نیم ساعتی طول کشید. کل اون نیم ساعت ستاره خانم ریز ریز گریه کرد و سحر رو نفرین کرد. هرچند که کارش همین بود. فقط بلد بود نفرین کنه و آه بکشه. منم تو اون مدت میوه ها رو شستم و خوش کردم. بعدم به عمد چند تا میوه گذاشتم تو بشقاب و بردم تو حیاط. هنوز در حال نفرین کردن بود که بشقاب پر از میوه رو گذاشتم جلوش و خیلی خونسرد گفتم اینقدر هرس و جوش نخورید. به جوش میوه بخورید. با هرس نگام کرد. به سختی جلوی خودم رو گرفتم و هلوی بزرگی برداشتم و جلوش کاسه بزرگی بهش زدم که با خشم گفت تو چرا اینقدر خوشحالی بیچاره؟ اول آخرش که تو باید اینقدر گوشه این خونه بمونی تا سقط شی. چیه؟ فکر کردی از این دعوا چیزی نصیب تو میشه؟ اصلا میدونی چیه؟ من هنوزم سحر رو به تو یه هر جایی ترجیح میدم. اصلا از حرفاش ناراحت نشدم. خوب فهمیده بودم از سر حرص و خشمش داره اینا رو میگه. لجش گرفته بود. واسه همین نیشخندی زدم و گفتم باشه، من که اعتراضی ندارم. انشالله خدا سحر رو واسهتون نگه داره. ستاره خانم هرسی گفت الهی جفتتون گور به گور بشید. خندیدم و گفتم که شما برید یه زن دیگه واسه مجید بگیرید. ریحان با اعتراض گفت چرا اینجوری میکنی فرشته؟ سحر کم بود تو هم اضافه شدی؟ میخوای سکتش بدی؟ در حالی که هلوم و گاز میزدم شونه‌ای بالا انداختم و روی پله‌های اتاق نشستم. میخواستم ببینم ته این ماجرا چی میشه. نیم ساعت بعد سحر خوشحال و راضی با لبخندی به پهنای صورت از سالن بیرون اومد. چادرش به هم ریخته، حتی رش لب قرمزشم روی صورتش پخش شده بود. با دیدن اون سر و وضعش یکی انگار قلبمو تو مشتش گرفته بود. من هر چقدرم از مجید بدم می اومد یا از خانواده‌اش، آخرش بازی زن بودم و حتی تو بدترین شرایطم دوست نداشتم هوو ببینم کنارم، اونم با این حال و روز. سحر به عمد جلوی همه ما با دستمال صورتش رو تمیز کرد و بلوزش رو مرتب و بی پروا گفت من که خوب میدونستم مجید عاشقمه، اما الان مطمئن تر شدم. امروز و فردا که سر پا شد انشالله برمیگردیم خونه خودمون. و با صدای بلند شروع کرد به خندیدن و ادامه داد هرچند این مجیدی که من دیدم فکر نمی کنم تا فردا پس فردا طاقت بیاره و همین امروز میاد دنبالم منو میبره خونمون. باورم نمیشد که مجید اون زنو بخواد، اونم بعد از ماجراهایی که اتفاق افتاده بود.
اما با گفتن خلایق هرچلایه خودم آروم کردم. اما مگه دل سوخته من آروم میشد؟ سحر جلوی چشمای ناباور من سر و وضعشو مرتب کرد و به سمت در حیاط رفت. قبل از اینکه بیرون بره اما با صدای بلندی گفت: باز بهش سر میزنم. 1-2 روز دیگه هم برمیگردیم خونمون. اینو گفت و در حیاطو به ضرب بست. ستاره خانم عین اسفند رو آتیش از جا پرید و سمت مهمون خونه رفت و کمی بعد صداش بلند شد: این دختره اینجا چی میخواست مجید؟ چطور راش دادی؟ یادت رفته برادراش چه بلایی سرت آوردن؟ چطور میتونی انقدر بیرگ باشی؟ جلو رفتم. از گوشه در باز خیره شدم به صورت رنگ پریده مجید. گیج و منگ بود انگار. زنم مادر، چی کارش کنم؟ ستاره خانم جیغی کشید: زنته؟ کدوم زن؟ زنی که داده بوده دست برادرش تا خلاصت کنن؟ یادت رفته چه بلایی سرت آوردن مجید؟ مجید آشفته سرشو بین دستاش گرفت و با حال غریبی گفت: تنها بذار ننه، ولم کن، بذار خودم واسه زندگیم تصمیم بگیرم. دلم گرفت. من 4 سال آزگار نامزدش بودم. حتی یه بار پا کج نذاشته بودم تو اون دوران. مجید همیشه به هم میگفت قد چشمان بهت اعتماد دارم. اما خیلی راحت منو کنار گذاشت. خیلی راحت قید 4 سال عاشقتم و دوست دارم و زد و هرچی اینو اون گفتن و باور کرد و زندگیمونو خراب. برگشتم تو اتاقم. انگار تحمل فضای اون خونه دیگه واسم غیر قابل تحمل شده بود. انگار در و دیوارا به هم فشار می آوردن. 1 ساعت بعد وقتی پدر مجید و نریمان برگشتن، ستاره خانم تو حیاط کل ماجرا رو براشون تعریف کرد. پدر مجید خودخوری میکرد. اما نریمان با خونسردی گفت: خب اگر خودشون آشتی کردن چه بهتر زن داداش. واسه چی ما کاسه داغ‌تر از آش بشیم؟ لابد اونقدر این زن رو دوست داره که به خاطرش از خطاش گذشته. شما همین گنداب و این هم نزن. به خدا قسم دودش تو چشم خودتون میره. بذارید برن سر زندگیشون. تهش و خوبش تقصیر خودشون بوده. ستاره خانم اما آروم و قرار نداشت. میگفت آب خورده مجید دادن. وگرنه مجیدی که سفت و سخت ایستاده بود تا سحر رو طلاق بده چطور چند دقیقه‌ای نظرش عوض شد و تو روی همه ما وایساد. راستش رفتار مجید اونقدر عجیب بود که منم کم کم داشتم باور می‌کردم که دعا به خوردش دادن. فردای اون روز دوباره سر و کله سحر پیدا شد. این دفعه هم آرایش کرده بود با لباسای قشنگ و اندامی. چادر روشنش رو روی شونه‌هاش انداخته بود و لبخند از لبش دور نمی‌شد. این بار ریحان در رو براش باز کرد. نریمانم تو حیاط کنار ماشینش بود. می‌خواست برگرده شهر و من از همون لحظه دلم عجیب گرفته بود. آخه تنها حامی من تو اون خونه فقط نریمان بود. نریمانی که وقتی میومد و اونجا بود هیچ کس جرئت نداشت از گل نازک‌تر بهم بگه. سحر با دیدن نریمان لبخندی به پهنای صورت زد و با ناز جلو اومد. چادرش رو به عمد باز کرد و مثلا کشید رو سرش و با صدای نازکی گفت: سلام خانمو، خوبین؟ تعریف شما رو خیلی از مجید جان شنیدم. خیلی از دیدنتون خوشحالم. ما باید زودتر از اینا خدمت میرسیدیم. اما سعادت نداشتیم انگار. نریمان حتی به نشونه احترام سرش رو بالا نگرفت. همونطور که داشت با دستمالی دست روغنیشو پاک میکرد با اخمایی در هم گفت: همچنین، بفرمایید تو. درست نیست اینجا. سحر چشم کشیده‌ای گفت و با ناز و اشوه به سمت مهمون خونه قدم برداشت. ستاره خانم که معلوم بود اصلا تو حال خودش نیست و حسابی کفریه، در حالی که داشت از در آشپزخونه سحر رو میپایید با حرص گفت: زنک فتنه، ببین چطور داره اشوه و غمزه میاد واسه نریمان. ای توف زنده و مرده اونی که این نونو تو کاسه ما گذاشت. با حرص استکانه شسته شده رو گذاشتم توی سبد و گفتم: این نونو خودتون واسه پسرتون لقمه گرفتید. حالا هم لذت ببرید ازش. بی جوابم گذاشت. دلم میخواست با صدای بلند بزنم زیر گریه. عجیب خودمو بی کس و تنها میدیدم. نیم ساعت بعد که سحر از مهمون خونه زد بیرون، دوباره سر و وضعش به هم ریخته بود. حتی جلوی نریمان نکرده بود که چادرشو سفت‌تر بگیره. انگار میخواست ما بفهمونه که با مجید بوده و به قول خودش مجید طاقت دوریشو نداره. تازه برای نریمان چای برده بودم و داشتم برمیگشتم که با دیدن سحر پاهم سست شد و دم در روی پله نشستم و با غصه خیره شدم به دختری که فقط یه چیز بیشتر از من داشت: حمایت سفت و سخت خانواده‌شو. سحر سلانه به سمت نریمان که داشت چای می‌خورد رفت. تو 2 قدمیش وایساد و گفت: عمو جان، عرضی داشتم خدمتتون. عجیب لفظ قلم حرف میزد این زنک موزی. انگار اونم فهمیده بود نریمان تو این خونه حرف اول و آخر رو میزنه. فهمیده بود اگر دل نریمانو به دست بیاره، رو در رو شدن با باقی اهل خونه هم به مراتب راحت‌تر میشه واسش. نریمان به تندی گفت: من عموی شما نیستم خانم. حرفی اگر دارید بزن داداش بزنید. ایشون صلاح بدونم به من میگن. سحر اما وقیح‌تر از این حرفا بود.
چون با اصرار گفت راستش میخواستم شما میونه داری کنید. مجیدو برگردونید خونه. خدا رو شکر حالش بهتره. خودم میتونم تو خونه مراقبش باشم. فقط شما باشید که حرف و حدیثی نباشه. میخوام همه بدونن مجید به میل خودش برگشته. نه به زور و ضربه داداشم. نریمان استکان چای رو سقف ماشین گذاشت و دستی به لباسش کشید و گفت من تو این موضوع دخالت نمی‌کنم خانم. الانم باید هر چه زودتر برگردم شهر. بهتره این مشکل بین خودتون حل بشه. سحر با لحن ملتمسانه‌ای ادامه داد. خواهش میکنم آقا نریمان. شما بزرگتر همه ما هستید. حرف شما واسه اهل این خونه سنده. شما واسطه این صلح بشید دیگه کسی نمیتونه سنگ بندازه تو زندگی ما. بعدم کمی نزدیکتر شد و با بغض گفت به خدا من اگه برگشتم به خاطر این بوده که زندگیمو دوست داشتم. از گفتن این حرفم هیچ ترسی ندارم. جلوی همه هم میگم. نه آقام راضی به برگشتم بود نه برادرام. ولی من حرف همشونو به جون خریدم و اومدم. در ضمن من که نخواستم اینجوری بشه. برادرام سر خود وقتی فهمیده بودم من کتک خوردم دخالت کرده بودن. به خدا که الانم هیچ ترسی از طلاق من ندارن. ولی من مجید جانمو دوست دارم. نمیتونم ازش دل بکنم. از شدت خشم دستامو مشت کرده بودم. نریمان با غمی عمیق نگام کرد. داشتم ذره ذره آب میشدم و حرفای سحر انگار ضربه نهایی بود که بهم میخورد. سرمو پایین انداختم و چنگی به دامنم زدم. چطور دل نمیکندم از این مرد بی عرضه و این زندگی بی سر و ته. اصلا این وضعیت چی داشت که من دل بسته بودم بهش و داشتم دست و پا میزدم برای نگه داشتنش. چرا هر بار که تصمیم میگرفتم که واسه همیشه این مردو از دلم بیرون کنم و دست از این زندگی بشورم، باز دوباره دست و دلم میلرزید و الان این حال و روزم بود. چند تا نفس عمیق کشیدم تا به خودم مسلط شم. 1000 بار گفته بودم دل از این مرد و این زندگی میکنم. اما همش حرف بود. باد هوا بود. ته دلم هنوز ذره امید داشتم برای برگشت مجید، برای پشیمون شدنش. اما انگار سحر خیلی خوب تونسته بود مجیدو تو مشتش بگیره. منم بیرون گود افتاده بودم و دست و پا میزدم برای زندگی که خیلی وقت بود باخته بودمش. اون لحظه حس میکردم با این همه اصرار سحر نریمان قدمی براش ور میداره. اما برخلاف تصورم نریمان با جدیت گفت سرکار خانم، من از روز اول مخالف اصلی این وصلت بودم. حتی تو مراسم عروسی هم شرکت نکردم. الانم اگر اینجام اومدم عیادت برادر زدم. واسه هیچ کار دیگه ای نیومدم. شما هم ماشاءالله خودت یه تنه همه رو حریفی. اگه واقعا با شوهر صلح کردی دستشو بگیر و ببر خونت. دیگه این ماجرا نیاز به سر و صدا و جار و جنجال نداره. منم کارای مهمتری دارم. تو این خاله زنک بازی‌ها هم دخالت نمی‌کنم. آخ که دلم خنک شد. بعد کلی هرس خوردن حرفای نریمان انگار آتیش درونمو خاموش کرد. همین که سحر از جانب نریمان طرد شده بود، دنیا ارزش داشت واسم. نریمان با اخمای درهم صندوق ماشینو باز کرد و با صدای بلندی گفت فرشته خانم، یه لحظه تشریف میاری لطفاً. هیجان زده از جا بلند شدم. لباسمو با دست مرتب کردم و با عجله به سمتش رفتم. سحر با نفرت داشت نگام میکرد. بی محلش کردم و رو به نریمان گفتم بفرمایید، کاری داشتید با من؟ با صدایی که معلوم بود نمیخواد به گوش کسی برسه گفت شما اینجا راحتی؟ اذیت نمیشی؟ این شرایط به هر حال هر زنی رو عذاب میده. اش نشست کنج چشمم. شونه‌ای بالا انداختم و با قصه گفتم خودتون بهتر از من میدونید که هم راحت نیستم هم عذاب میکشم از این وضعیت. اما چاره‌ای ندارم جز موندن. چون من جایی رو ندارم جز اینجا. خانواده من. سری تکون دادم و آهی از ته دل کشیدم و گفتم به قول ستاره خانم ته این ماجرا هر چی بشه من باید تا عمر دارم گوشه این خونه بمونم و بپوسم. نریمان در کاپوتو بست و بعد از کمی مکث گفت هنوز مجید ما رو دوست داری؟ هنوز امید داری به درست شدن این زندگی؟ خواستم جوابشو بدم که ستاره خانم با هرس گفت کجا موندی فرشته؟ بیا کمک کن، میخوام غذا رو بار بذارم. به عقب برگشتم. سحر هنوز سر جاش ایستاده بود و با دقت ما رو نگاه میکرد. مشخص بود داره جون میده تا بفهمه ما داریم چی به هم میگیم. نریمان با جدیت گفت از عروس جدید کمک بگیر زن داداش. انگار بعدش نمیاد خودشو بین این خانواده جا کنه. من چند دقیقه‌ای با فرشته خانم کار دارم. موضوعی هست که همین امروز باید حل بشه. ستاره خانم پرقیز نگاهش رو از من گرفت. سحر به اجبار به سمت آشپزخونه رفت. همون وقفه چند ثانیه‌ای کافی بود تا فکرامو بکنم. به سمت نریمان برگشتم و بی‌معطلی گفتم شاید این حرف از ته دلم نباشه، اما جوابیه که الان میخوام به سوالتون بدم و بابتش مطمئنم. لااقل عقلم الان اینو میگه. منتظر نگام کرد. نفس عمیقی کشیدم و گفتم دیگه نه مجیدو دوست دارم نه امیدی به این زندگی دارم. اگه راهی برای خلاصی از این زندگی و این خونه داشته باشم، ته اون راه مهم نیست چی میشه.
به هر حال من اون راه رو بموندن و پوسیدن تو این خونه ترجیح میدم. نریمان موشکافانه نگام کرد و گفت یعنی میخوای از مجید جدا بشی؟ کلمه طلاق تو سرم چرخید. کلمه سنگینی بود. حتی فکر کردم بهش دلهره به جونم مینداخت. شک نداشتم بعد از متارکه هیچ کس حمایتم نمیکرد. از آقام و مادرم بگیر تا آقا جون و داداش رضا. هیچ کسی بعد از متارکه پشتم در نمی اومد. اینو مطمئن بودم. آقا جون که با شوهر دادنم خودش رو خلاص کرده بود. بار رسوایی رو هم از روی شونه خودش برداشته بود و حتی یه بارم سراغمو نگرفته بود. البته که از همون اولم علاقه‌ای به ما نداشت و انگار از سر اجبار ما رو تو خونش راه داده بود. دستمو مشت کردم و با قاطعیت گفتم بله. دلم میخواد ازش جدا بشم. بعدش چی میشه واسم مهم نیست. یعنی هر چی بشه از شرایطی که الان دارم که بدتر نمیشه. نریمان سری تکون داد. در مورد این موضوع نمیشه هولکی تصمیم گرفت. یه فرصت بهت میدم. تو این مدت من منصور رو گیر میارم تو هم فکراتو میکنی. بعدش هر چی تو خواستی. با قدردانی نگاش کردم و گفتم هر چی بشه من تا عمر دارم مدیون شما میمونم. و قدمی به عقب برداشتم و به سرعت به سمت آشپزخونه رفتم. ستاره خانم با دیدنم هرسی گفت در گوش نریمان چی پچ پچ میکردی؟ شرم و حیا نداری تو؟ خیر سر زن شوهر داری. اون مرد بیچاره هم زن داره. میفهمی؟ با بهت و حیرت نگاش کردم. من چند قدم با نریمان فاصله داشتم. عموی شوهرم بود. چطور میتونست همچین تهمتی به هم بزنه؟ سحر پوزخندی زد. از زنی که شب عروسیش فرار میکنه چه انتظاراتی دارید مادر جون؟ پوزخندی زدم و گفتم تو از چی میسوزی زنی که؟ واسه این که با ناز و ادا رفتی تا باهاش حرف بزنی و اونو بکشونی سمت خودت، اما دیدی چطور گذاشت تو کاست؟ واسه همین داری میسوزی. ستاره خانم با هرس گفت جفتتون خفه شید. ای خاک بر سر من و بخت بچم که همچین عروسایی واسم آورده. یکی از یکی نوبرتر. اینو گفت و ظرف سیب زمینی رو داد دست من و پیازا رو داد دست سحر تا خورد کنیم. سحر با اعتراض گفت من میخوام برم خونه خودم. مجیدو هم با خودم میبرم. ستاره خانم به تندی گفت تو غلط کردی. بیجا هم کردی. کجا ببری بچه‌مو؟ ببریش که باز بندازیش زیر دست اون برادرای خدا نشناست که باز بگیرن کتکش بزنن. سرمو گرمه خلال کردن سیب زمینی‌ها کردم. سحر اونقدر با ستاره خانم بحث کرد که من سرسام گرفتم. آخرش هم پیازای خورد نشده رو گذاشت جلوی ستاره خانم و حق به جانب گفت من کلفت نوکر این خونه نیستم که شما دستور بدی من بگم چشم. میرم مجیدو جمع جور کنم و برم خونم. بعدم جلوی چشمای حیرت زده من و دهن بازمونده ستاره خانم بیرون رفت. بیرون که رفت نیشخندی زدم. الحق و الانصاف که حقتون داشتن همچین عروسیه. نه عروسی شبیه به من. کمی بعد صدای گیج و منگ مجید بلند شد و ستاره خانم دوید بیرون. هرچی سعی کرد مانع رفتن سحر بشه حریف نشد. سحر جفت پاشو کرده بود توی کفش که باید مجیدو ببرم خونه خودمون. کیسه داروهای مجیدو هم گذاشته بود تو کیفش و کوتاه نمی اومد. در نهایت نریمان خسته از جر و بحثا چند قدمی جلو اومد و رو به مجید که حتی نمیتونست روی پاهاش بند بشه گفت مجیدمو میخوای اینجا بمونی یا بری خونت؟ حال روز مجید عجیب بود. انگار اصلا تو این دنیا نبود. با خودم گفتم حتما تحت تاثیر داروست که اینقدر گیجه. مجید با صدای ضعیفی گفت میرم خونم. خیلی خوب زنده داشت. حالا که خودش میخواد بره دیگه بحث کردن فایده ای نداره. ریحانم بیا کمک کن برن خونشون. اینجوری دهن ستاره خانومم بسته شد و با حالی خراب عقب رفت. رو گرفتم ازشون و به بهونه جمع کردن تشک مجید از وسط مهمون خونه رفتم اونجا. وقتی تشکو جمع کردم و اومدم بالشو بذارم روش، یهو از داخل بالش 2 کاغذ تا شده افتاد بیرون. با تعجب نگاشون کردم. انگار مهر و موم شده بود. رو شمع با خودکار آبی اسم مجید و اسم مادرش نوشته شده بود. نمیدونم چرا با دیدن اون کاغذا دلهره افتاد به جونم. 2 شبیه به هم بودن. همون لحظه ستاره خانم وارد شد و با اخمایی در هم گفت اینا چیه دستت؟ بی حرف کاغذو گرفتم سمتش. اینم از هنرای عروس تازه است احتمالاً. واسه مجید دعا گرفته. بعدم یادش رفته با خودش ببره. ستاره خانم با بهت کاغذو برداشت. از کجا آوردی؟ شونه بالا انداختم و گفتم از رو بالشیش افتاد پایین. چند تای دیگر رو هم به خود مجید آویزون کرده خدا میدونه. شاید هم چیزی به خوردش داده که مجید اینطور رام خودش کرد و با خودش برد. همه که عین من احمق و ساده نیستن که بشینن و تماشا کنن و به این چیزا باور نداشته باشن تا دیگرون زندگیشون از چنگشون در بیارن. ستاره خانم بهت زده دعاها رو برداشت و بیرون رفت. منم بعد از جمع کردن مهمون خونه زیر غذا رو کم کردم و به سمت حیاط رفتم.
پدر مجید و نریمان داشتن تو حیاط با هم حرف می‌زدن. نریمان دست شوشونه برادرش بود و داشت میگفت دیگه سفارش نکنم داداش. میخوام همه جوره حواست باشه. به وقتش خودم میام کارو خلاص میکنم. پدر مجید حسابی به هم ریخته بود. بدون اینکه جواب نریمانو بده به سمت من چرخید و خیره نگام کرد. معذب دستی به رو سریم کشیدم. نریمان با حالت هشدار گفت داداش متوجه حرفام شدی دیگه. پدر مجید سری تکون داد و با صدای آرومی گفت بله متوجه شدم. باشه. من همین کاری رو میکنم که تو میخوای. نریمان سری تکون داد و گفت من دیگه باید برم. بعد این بیشتر زنگ میزنم. سعی میکنم بیشترم بیام. و با برادرش خداحافظی کرد و نیم نگاهی به من انداخت. لبخندی تصنعی زدم و گفتم واسه شام میموندید. ستاره خانم قیمه بار گذاشتن. قدمی به سمتم برداشت و گفت خیلی دوست داشتم بمونم. اما باید برگردم شهر. اول صبح چند تا کار بانکی دارم. باید اونا رو انجام بدم. بعدم کمی نزدیکتر شد و در حالی که صداشو پایین‌تر آورده بود گفت شماره منزل ما رو که دارید. هر وقت خدایی نکرده مشکلی پیش اومد کافیه تماس بگیری. ازش تشکر کردم. سری برام تکون داد و به سمت ماشینش رفت و بعد از زدن تکبوقی از حیاط خونه بیرون رفت. در حیاطو بستم و با قلبی که انگار میخواست از سینم بیرون بزنه تکمو به در دادم و خیره شدم به درخت بادوم وسط حیاط. یه چیزی درون وجودم جوونه زده بود. یه حس عجیب، حسی که هزار صدا تو سرم از ممنوع بودنش میگفتن. چنگی به قفسه سینم زدم و به سقف اتاقم خیره شدم. نرسیده به اتاق سینه به سینه پدر مجید شدم. هینی کشیدم و قدم به عقب برداشتم. پدر مجید با دقت نگام کرد و بی مقدمه گفت با مجید حرف میزنم. بهش میگم از فردا باید بین زن اول و دوم عدالت برقرار کنه. خودم هم کمکش میکنم تو حیاط پشتی واسه یه خونه نقلی مستقل بسازه. گیج و منگ نگاش کردم. اصلا منظورش از این حرفا رو نمیفهمیدم. واسه همین بی فکر گفتم من نمیخوام. من شوهر نصف نیمه نمیخوام پدر جون. مجید ارزونیه همون عروس نو که حسابی ترس به جونتون انداخته. من از این مرد هیچ سهمی نمیخوام. پدر جون چشماشو ریز کرد و با طعنه گفت چیه عروس؟ نکنه کسی رو زیر سر داری؟ واسه همینه که روی خوش به شوهرت نشون نمیدی. یهو انگار یه سطل آب یخ روی سرم ریخته باشم به تندی گفتم من هیچ کسی رو زیر سر ندارم. شما هم یکم دیر به فکر من و زندگیم افتادید. مگه روز اول منو عقد نکردید تا جلوی رسوایی گرفته بشه؟ مگه نگفتید مجید بعدش میرسن میگیره و منم حق اعتراض ندارم؟ الان حرف حسابتون پس چیه؟ من که هرچی شما گفتید گفتم چشم. دیگه با من و زندگیم چی کار دارید؟ منتظر نموندم جواب بده. در اتاقو باز کردم و وارد شدم و به ضرب درو بستم. حالم بد بود. از فکرایی که داشت تو سرم میچرخید. از قلبی که هنوز تون تون میزد و سری که هزاران فکر ممنوعه توش میچرخید. اون شب حتی برای خوردن شامم از اتاق بیرون نرفتم. به جرئت میتونستم بگم تا خود صبح دست به دست چرخیدم و به تک تک برخوردایی که با نریمان داشتم فکر کردم. به صدای اون زن جوون که سوزی صداش کرده بود و میدونستم اسمش سوزانه. ستاره خانم گفته بود نریمان زن داره. یه زن اصیل و خانواده دار از یه خانواده ثروتمند. مجیدم بهم گفته بود. اما اختیار فکر و دل آدم که دست خودش نبود. پرنده خیال گاهی به جاهای سرک میکشید که تو واقعیت حتی قدم نمیتونستیم به سمتش برداریم. از فردای اون روز حول و ولا افتاده بود به جون ستاره خانم. میگفت واسه مجید من دعای دلگرمی و زبون بند گرفتن. میگفت بی دلیل نبود وقتی سحر رفت پیش مجید یک به دو نرسیده مجید واداد و همراهش برگشت خونه. در به در دوره افتاده بود دنبال دعا نویس که بتونه اون دعاها رو باطل کنه. من اما دیگه هیچی واسم مهم نبود. نه حال روز مجید، نه جلز و ولز کردنای ستاره و هرس خوردنای دخترها برای برادرشون که از زن شانس نیاورده بود. یادم یه هفته از اون ماجراها گذشته بود و ستاره خانم بعد از کلی هرس و جوش خوردن بالاخره تونسته بود مجید و سحر رو برای نهار دعوت کنه خونه. از صبح زود من و ریحانو به کار گرفته بود تا نهار مفصلی براشون تدارک ببینیم. من البته اغلب از زیر کار در میرفتم و زیاد دل به دل ستاره خانم نمیدادم. اما ریحان حسابی هرس میخورد که چرا باید اینقدر اون عروس هیله‌گر بی آبرو رو تحویل بگیرن. ساعت حدود 11 ظهر بود که مجید تک و تنها اومد. از بعد از اینکه همراه سحر رفته بود دیگه ندیده بودمش. کبودیای صورتش خیلی بهتر شده بود و کمی هم آب زیر پوستش افتاده بود. انگار زن جدید حسابی بهش ساخته بود. داشت اون چیز همیشگی رو میکشید وقتی دیدمش. تازه از لب حوض بلند شده بودم که متوجه نگاه خیرش شدم. از نگاه خیرش حس بدی بهم دست داد. انگار که یه مرد غریب و نامحرم بهم زل زده.
رو سریمو جلو کشیدم و سلام آرومی کردم. سرکی به اطراف کشیدم و دیدم خبری از سحر نیست. مجید اونچه که تو دستش بود و زیر پاش خاموش کرد و به سمتم اومد و آهسته گفت: خوبی فرشته؟ اذیت نمیشی اینجا؟ بدون اینکه نگاش کنم کوتاه گفتم: خوبم، من باید برم کار دارم. و خواستم از کنارش رد شم که سد راهم شد. دیگه نگامم نمی کنی؟ نه. سرم پایین بود و دستمو مشت کرده بودم تا جلوی خشممو بگیرم. دندونامو به هم فشردم و گفتم: اجازه بدید من رد بشم، کار دارم. کلاف چنگی به موهاش زد. آقا جونم اصرار داره یه شب در میون بیام پیشت. سری گفتم: اما من همچین چیزی نمیخوام. میتونی کل هفته رو کنار زنت باشی. منم هیچ گله و شکایتی ندارم. مجید عقب رفت و لبه یه حوض نشست. بیچارم کردید شما زنا. اول تو و دروغات، بعد سحر و پنهونکاریاش. چطور واسه من دروغ بود، واسه سحر پنهونکاری؟ الان اومدی چی بگی؟ بعد این همه وقت اومدی از خستگیت بگی واسم؟ نفس عمیقی کشید. تو بهتر از هر کسی شرایطو میدونی فرشته. میدونی که من راهی نداشتم. اگه تشت رسوایی سحر از بالای بوم میافتاد، اول از همه خود من بی‌آبرو میشدم. مردم چی میگفتن؟ میگفتن لابد مجید عیب و ایرادی داره که هر دو زنش دست خورده بودن وقتی رفتن تو هجلش. اصلا بعد از این ماجرا که برای بار دوم تکرار شده بود، من چطور سر بالا میگرفتم جلوی پیر و جوون این ده؟ اونم با خانواده‌ای که سحر داره. یقه پیرهنش رو پایین کشید و رد زخم روی گردنش رو نشونم داد. ببین، اینو زدن. بهم گفتن سری بعد عمیق‌تر میزنیم. با حرص گفتم: بله، حق داری. اصلا حق داشتی سر من بیکس و کار هوو بیاری. میدونم الانم جرئت نداری به زنت از گل نازک‌تر بگی. فقط نمیفهمم اومدی اینجا چی کار؟ حرف حساب چیه بعد از این همه وقت؟ از جا بلند شد و دستی به لباسش کشید. عذاب وجدان ولم نمیکنه فرشته. فکر تو، فکر بلایی که سرت آوردن. موندم وسط برزخی که نه راه پس دارم نه راه پیش. نمیدونم چه کاری از دستم برمیاد واسه تو. قدمی به سمتش برداشتم. تو حیاط تنها بودیم و شاید این بهترین فرصت بود تا خواسته ی قلبیمو بهش بگم. واسه همین زل زدم تو چشماشو بی مقدمه گفتم: طلاقم بده. بهت زده نگام کرد. انگار باورش نمیشد چی بهش گفتم. حرف کمی نبود. طلاق. اونم تو روستایی که شاید حتی یه دونه زنم نمیتونستی پیدا کنی که از شوهرش جدا شده باشه. ننگ بزرگی بود. چشماشو ریز کرد و گفت: چی؟ طلاق؟ طلاقت بدم؟ که چی بشه؟ که بعدش کجا بری؟ اصلا جایی برای رفتن داری؟ با حرص گفتم: بعدش به خودم مربوطه. مگه نمیگی بابت من و آیندم عذاب وجدان داری؟ خب طلاقم بده و خودتو از این عذاب خلاص کن. بعدش من میشم یه زن غریبه، عین باقی زنای این ده. تو هم هیچ مسئولیتی در قبالم نداری. انگشت اشاره‌شو به سمتم گرفت و با خشم و عصبانیت گفت: اگر کسی رو زیر سر داری بهتر این پنبه رو از اوشت در بیاری که من پی بی غیرتی رو بتنم به مالم و زنم و طلاق بدم. نیشخندی زدم. زن تو خونته. من فقط یک کلفت بیجیر مواجبم واسه مادرت. به خدا قسم مجید طلاقم ندی، آبروی خودت و زنتو تو این ده میبرم. دیگه خسته شدم. حرفم اما هنوز تموم نشده بود که صدای ستاره خانم به گوشم رسید. تا دید مجید اومده هر زده جلو دوید. اومدی مادر؟ خوش اومدی. پس سحر کجاست؟ مجید بدون اینکه چشم از من بگیره خطاب به مادرش گفت: اومدم اتمام حجت کنم مادر. چشم از من گرفت و به سمت مادرش برگشت و با جدیت گفت: من میرم و 1 ساعت دیگه با سحر برمیگردم. اومدم قبل اینکه سحر بیاد یه حرفایی رو باهاتون بزنم. ستاره خانم متعجب جلو اومد. چی شده ننه؟ چی شده؟ مادر، اگر آرامش منو میخوای وقتی سحر اومد هیچ حرفی در مورد گذشته نمیزنی. مطلقاً هیچ بحث و دعوایی نمیخوام ببینم. ما امروز اومدیم برای صلح و آشتی. اگر میخوای دوباره جنگ را بندازی بگو از همین اول بدونم. قلبم تون تون میزد از حرص اینکه سحر چی بیشتر از من داره که مجید اینقدر طرفشو میگیره. نفس عمیقی کشیدم و با قدمای بلند از کنارشون رد شدم و به سمت آشپزخونه رفتم. بحث مجید و مادرش چند دقیقه طول کشید و در نهایت مجید برای آوردن سحر از خونه بیرون زد. ستاره خانم با غصه اومد داخل. نشست روی پله ورودی و با صدای بلندی زد زیر گریه. بی تفاوت نگاش کردم. شاید گاهی دلم به حال مجید میسوخت، اما به حال این زن ابداً. این زن اونقدر بین من و سحر فرق گذاشته بود که هر چی سرش می اومد نصف حقش بود. همونطور که گریه میکرد گفت: جادوش کرده. این زنی که بچه‌مو جادو کرده. مجید اومده تو روی من نگاه میکنه، میگه حق نداری از گل نازک‌تر بزنم بگی.
یکی نیست بگه زنت خیلی زن درستی بوده که اینقدر طرفشو میگیری. ای خدا، چه گناهی به درگاهت کردیم که این شد آخر عاقبت بچه‌مون. برنج و دم گذاشتم و بدون اینکه نگاش کنم از کنارش رد شدم. کمتر از 1 ساعت بعد مجید و سحر اومدن. سحر چادر کرمی رنگی سرش بود و آرایش غلیظی هم کرده بود. با غرور کنار مجید راه میرفت. غروری که از حمایت خانواده‌اش نشأت میگرفت. خانواده‌ای که همه جور پشت دخترشون بودن. برخلاف خانواده خوشغیرت من. ستاره خانم به خواست مجید از گل نازک‌تر به عروس نو نگفت. هرچی حرص و دق داشت سر من خالی میکرد. حتی جرئت نداشت از سحر بخواد یه بشقاب جا به جا کنه. منم دیدم اگه سر سفره بمونم فقط هرس میخورم و تهش هرچی ظرفه به جون من شسته میشه. واسه همین تا سفره رو انداختن و غذا کشیده شد، غذای خودم رو برداشتم و رفتم تو اتاقم. با خودم گفتم وقتی سحر دست به سیاه و سفید نمیزنه، من چرا به خودم زحمت بدم واسه اون. بعد از غذا لای در رو باز کردم و نگاه کردم. ستاره خانم وسط حیاط کنار حوض نشسته بود و داشت خودش ظرفا رو میشست. نیشخندی زدم و بدون اینکه قصد کمک کردم بهش داشته باشم، روی تشکم دراز کشیدم. قصد داشتم به نریمان زنگ بزنم و ازش بخوام برای طلاقم کاری بکنه. انگار دیگه طاقت موندن تو اون خونه رو نداشتم. دیوارای خونه به هم فشار می آورد. هر بار سحر برای دیدنی می اومد، از شدت حقارت می مردم و زنده می شدم. علنگوهای طلایی توی دستش، انگشترای سنگین توی انگشتش و سینه ریزه آویزون شده توی گردنش رو می دیدم و وقتی به دستای خالی و خشک خودم نگاه می کردم، دلم آتیش می گرفت. هر دوی ما زن مجید بودیم، اما من کجا و سحر کجا؟ روز به روز سحر قشنگتر می شد و من پشمرده تر. انگار برای هرس دادن من بود که هر چند وقت یه بار با لباسای نو و طلاهای سنگین و آرایش غلیظ سری به خونه میزد. مدام از خوبیای مجید و مهربونیش با خودش میگفت و بی توجه به چشم‌خوره‌های ستاره خانم از مردی و مردونگی مجید حرف میزد که چقدر آقاست و چقدر بهش احترام میذاره و با وقاحت از خوبی مردی میگفت که از شوهری فقط یه اس تو شناسنامه‌ام بود. هوا رفته رفته داشت سرد میشد وقتی طاقتم تاق شد. سحر حامله بود. اینو وقتی برای خوردن آش اومده بودن خونه فهمیدم. نشسته بود کنار مجید. یعنی هر وقت می اومد یه لحظه هم از مجید جدا نمیشد. وقتی ریحان کاسه آشو داد دستش، سحر هم یه دفعه دستشو گذاشت رو دهنش و اوق زد. با چشمای خیس اش نگاش کردم. مجید دست دورشونش حلقه کرد و با محبت گفت: خوبی عزیزم؟ چی شدی یه دفعه؟ یادم تو اون لحظه پدر مجید خیره شد به من. تو اون مدت خیلی تلاش کرده بود مجیدو مجبور کنه گاهی به منم سر بزنه، اما حرفش خریدار نداشت. سحرم دیگه اون سحر سابق نبود. سفت و سخت ایستاده بود و میگفت مجید اصلا حق نداره به دیدن فرشته بره. انگار حالا که جای پاش رو سفت کرده بود و ماجرای بی آبرویش هم تموم شده بود، دیگه نمیخواست شوهرش رو با کسی شریک بشه. ستاره خانم که زیادم سحر رو تحویل میگرفت، نیم نگاهی بهشون انداخت و با اکراه گفت: خیر باشه، چی شده؟ نکنه رو دل کردی؟ سحر اما با بی‌شرمی تمام دست روی شکمش گذاشت و جلوی دامادا و پدر مجید قری به گردنش داد و گفت: رو دل چیه مادر جون؟ و بعد نیم نگاهی به مجید انداخت و لبخند پر اشوه‌ای به پهنای صورت زد و با ناز و ادا گفت: حاملم مادر جون. حقیقتاً تا اون روز زنی به این بی‌شرم و حیایی ندیده بودم. خیلی وقیح بود و نمیدونم چطور مجید اصلاً متوجه این همه وقاحت نمیشد. ستاره خانم لب گزید و چشم ابرویی اومد که یعنی از دامادا خجالت بکش. سحر اما این چیزا اصلاً براش مهم نبود. وقیح‌تر از این حرفا بود. چشم ابرویی نازو کرد و گفت: 2 روز قبل با مجید جان رفتیم شهر. اونجا آزمایش دادم. دکتر گفت تابستانی. به مجید جانم گفتم دیگه بعد از این نمیتونم کار سنگین کنم. تازه باید یکی هم بیاد کمکی کنارم باشه. سختم خم و راست بشم. دکتر گفته خیلی ضعیفم. باید به خودم و این بچه برسم. بعدم با کمال پررویی رو کرد به من و با لبخندی که برای سوزوندن دل من بود گفت: میگم تو که اینجا بیکاری، میخوای یه مدت بیا خونه من، یکم تو کارا کمکم کن. باورم نمیشد که این زن همچین درخواستی از من داشته باشه. همه ساکت شده بودن. انگار شنیدن این حرف واسه همه عجیب بود و همه رو شوکه کرده بود که مجید تشری بهش زد. بهت که گفتم اگه کمک لازم داشته باشی ریحان میاد. مگه نه ریحان؟ ستاره خانم اما به جای ریحان جواب داد و به تندی گفت: نه که نمیاد. مگه ریحان کلفت زن توئه؟ این همه زن حامله شدن و زاییدن. کدومشون ناز و ادای بی خود زن تو رو داشتن؟ سحر چشم‌خوره‌ای به مجید رفت و با قاطعیت گفت: ریحان نه. من میخوام فرشته بیاد کمکم. واسه خودش هم خوبه. کار خونه من کجا؟ کار این خونه که همیشه این کاروان سراست کجا؟ اینو گفت و با طعنه به خواهرای بزرگ مجید و دامادا نگاه کرد و نیشخندی زد.
واقعا رفتارش زشت بود. انگار از جیب اون خرج می‌کردن که رفت و آمد دخترها واسش سنگین بود. البته که بار اولش نبود توهین می‌کرد. کلاً زنی بود که همیشه نسنجیده حرف می‌زد و بعدم با خنده‌های مسخره‌اش به خیال خودش دلخوری پیش اومده رو رفع می‌کرد. خواهر بزرگه مجید که زبون تندی داشت با خشم گفت: حرف دهنتو بفهم سحر. من عین مجید نیستم که بشینم و بهم توهین کنن. کاسه خالی آشو کوبید زمین و چادرشو انداخت رو سرش و گفت: البته که از زن بی آبرویی چون تو بعید درست حرف زدن. ما رو بگو پشت این دختر بیچاره رو خالی کردیم تا یه مار افعی خوشخط و خال بندازیم تو دامن برادرمون. بعدم از جا بلند شد و رو کرد به پدر و مادرش. شما شاید نتونید بزنید تو دهن این زنی که یاوه، اما من ترسی ازش ندارم. این بار اولش نیست توهین میکنه. این بار به خاطر حامله بودنش نمیزنم تو دهنش. ولی یه بار دیگه حرف مفت بزنه همگیتون شاهد باشید. دهن گشادشو جوری چاک میدم که تا آخر عمر نتونه حرف بزنه. اینو گفت و اشاره‌ای به شوهرش و بچه‌هاش کرد و بی توجه به خواهش و التماسه مادرش از خونه بیرون زد. پشتبند اون خواهر دوم مجیدم اشاره‌ای به شوهر و بچه‌هاش کرد و دلخور گفت: دست درد نکنه خان داداش. زنت پرو نشسته ما رو از خونه آقامون بیرون میکنه ولی تو هیچی بهش نمیگی. بعدم رو کرد به مادرش: سری بعد خواستی ما رو دعوت کنی، اگه این زن هست بگو که من یکی نیا. ستاره خانم با گریه تا دم در دخترا رو راهی کرد. در حیاط که بسته شد با خشم رو کرد به سحر: خوب شد، فتنه ها تموم شد، راضی شدی بچه‌هامو با چشم گریون فرستادی برن. اصلا تو چی کاره خونه منی؟ مگه دستمون تو سفره توئه که زورت میاد بچه‌های من 2 لقمه غذا بخورن اینجا؟ مگه مجید داره نون ما رو میده؟ سحر نگاه بدی به مجید انداخت. مجید جان. ستاره خانم هرسی گفت: مجید جان و مرض، مجید جان و درد بی درمون. آبرو و حیا نداری تو؟ خجالت نمیکشی جلوی دامادا دست میذاری روی شکم تو از آبستن بودنت میگی؟ ای وای، من چی میگم؟ خجالت؟ اونی خجالت میکشه که آبرو داره، نه توی بی آبروی هر جایی که با حیله و نیرنگ خودتو جا کردی بین ما. پدر مجیدم به تندی گفت: خجالت بکش زن. در این خونه تا روزی که ما زنده باشیم به روی بچه‌هامون بازه. دختر و پسرش هم فرقی ندارن. بهتره همین اول کاری خودتو از چشم قوم و خویش نندازی. آدم خوبه یکم مردمدار باشه که فردا روز اگر گیر و گرفتاری واسش پیش اومد همه واسه کمک کردن بهش از هم پیشی بگیرن. نه اینطور. خلاصه که همگیشون افتاده بودن به جون سحر. اما سحر عین خیالش نبود. پوزخندی زدم و سرمو پایین انداختم. عجیب دلم خنک میشد از این بحث و جدلا. سحر که انگار هیچ جوابی برای بقیه نداشت و تا پیله کنه به من جیغی کشید و گفت: به چی میخندی؟ هان؟ به چی؟ بدبخت، به حال روز خودت بخند که تا عمر داری باید زیر سقف این خونه بمونی و بپوسی. نگاه تندی بهش انداختم و نتونستم جلوی زبونمو بگیرم و گفتم: تو به فکر خودت باش که خیلی زود همین مجید جانی که نشسته کنار دست تو خفه شده و هیچی نمیگه هم نتونه اخلاق گندت رو تحمل کنه. خیالت راحت، من بدون شوهرم میتونم گلیم خودمو از آب بکشم بیرون. عین تو آویزون شوهر این و اون نمیشم. سحر دست به کمر با لحن بدی گفت: بله که میتونی. کیه که ندونه میتونی گلیم خودتو از آب بیرون بکشی؟ خیال کردی نفهمیدم با نریمان سر و سر داری؟ چیه؟ نکنه اونی که بی‌سیرتت کرده نریمانه؟ وحشت نگاش کردم. هیچ نمیفهمیدم این حرفای مزخرفو چطور به زبون می آورد. مجید با عصبانیت از جا بلند شد و گفت: حرف دهنتو بفهم سحر. میفهمی داری به کی تهمت میزنی؟ میفهمی چی میگی؟ پدر مجید سری به نشونه افسوس تکون داد و به سمت در مهمون خونه رفت. ستاره خانم که بد جور دلش پر بود مجید و آتیشی کرد و گفت: به والله قسم که غیرت نداری مجید. ای خاک بر سرت که نشستی تا این زنی که به عمو تهمت بزنه. چیه بدبخت؟ نریمان نگات نکرده داری میسوزی؟ سحر اما با وقاحت گفت: شما چرا انقدر نریمان میکنی؟ نکنه شما هم چشم دنبال برادر شوهر جوونته؟ از شوک حرفی که شنیده بودم نزدیک بود جیغ بکشم. این زن انگار پاک عقلشو از دست داده بود. چطور میتونست همچین تهمت‌های زشتی رو به زبون بیاره؟ این حرف سحر دیگه تهمت به من نبود که مجید ساکت بمونه. علنا داشت به مادر مجید تهمت میزد. مجید از فرط عصبانیت قرمز شده بود. مچ دست سحر رو گرفت و از جا بلندش کرد و فریاد زد: خفه شو زنی که به چه حقی به همه توهین میکنی؟ پشتت به اون برادرای عوضیت گرمه که نشستی هرچی از دهنت در میاد به اهل این خونه میگی. اینو گفت و بازوی سحر رو گرفت و بی توجه به داد و فریادش کشون به سمت کوچه بردش. ستاره خانومم جیغ و داد میکرد و مدام هیزم زیر آتیش میریخت.
حقشه وسط همین کوچه بی آبروش کنی تا بفهمه هر مزخرفی رو به زبون نیاره. 50 و اندی سال عمر از خدا گرفتم. اونقدر با عزت زندگی کردم که هیچ کس نتونه حتی یک کلام حرف مفت به هم بزنه. اما حالا این زنی که خودش بی آبروتر از عالم و آدمه نشسته و به من تهمت میزنه. بعدم تندی رو کرد به ریحان. برو زنگ بزن مادر این زنی که بیاد اینجا. باید بیاد تکلیف دختر بی آبرو و هر جاییشو همین امروز مشخص کنه. والا اگر میدونستم این زنی که همچین زبونی داره غلط میکردم برم خواستگاریش. ای لاش اونی که این زنی که رو به ما معرفی کرد. ریحان دوید تا زنگ بزنه و ستاره خانمم رفت دنبال مجید. صدای جیغ و فریاد سحر هنوز به گوش میرسید. تو اون حالم دست بردار نبود. همه رو فحش میداد و منو مقصر این حال و روزش میدونست. یواشکی از پله‌های پشت بون بالا رفتم و نگاهی به کوچه انداختم. مجید بازوی سحر رو گرفته بود و کشون با خودش میبردش و مدام فحش میداد. احساس کردم دارم میرم سمت خونه پدری سحر. میگفت دیگه یه لحظه هم نمیخوام این زنی که تو خونم باشه. میگفت طلاقت میدم. میگفت حتی بچت رو هم نمیخوام. برو هر غلطی هم دلت میخواد بکن. ستاره خانومم چادر سر کرده بود و دنبالشون میرفت و حقو به مجید میداد که وسط همون کوچه زنشو چال کنه. پشت سرشونم پدر مجید بود که احتمالاً از ترس جون مجید داشت دنبالشون میرفت. چند دقیقه بعد که از کوچه خارج شدن و دور شدن برگشتم پایین و خیره شدم به گلیم وسط حیاط و توپی که نوه‌ها باهاش بازی میکردن و کاسه پر و خالی از آش و خونه‌ای که به لطف معرکه سحر خالی شده بود. سری به نشونه ی افسوس تکون دادم و مشغول جمع کردن کاسه ها شدم. صدای گریه کردن ریحان که به گوشم رسید و عقب برگشتم. روی پله‌های ورودی مهمون خونه نشسته بود و گریه میکرد. بی‌حوصله گلیمو تا کردم و گفتم چی شده ریحان؟ چرا گریه میکنی؟ با پشت دست صورتشو پاک کرد. گریه نکنم. ندیدی چه معرکه‌ای را انداخت؟ چطور به مادرم تهمت زد؟ نیشخندی زدم و گفتم تهمتی که من زد و نشنیدی؟ ریحان دوباره زد زیر گریه. یعنی داداش واقعا طلاقش میده؟ با دقت نگاش کردم و گفتم بده یا نده چه فرقی به حال تو داره؟ با حرص پا به زمین کوبید. لابد فرق داره که به این حال و روز افتادم. اینو گفت و از جا بلند شد و تا وسطای حیاط رفت، اما انگار منصرف شد چون چند قدمی به من نزدیک شد و با صدای آهسته‌ای گفت من کلاف دستاشو به هم کشید. انگار میخواست حرفی بزنه اما نمیتونست. حالتاش برام آشنا بود. درست شبیه فرشته‌ای که ازش سوء استفاده شده بود و دنبال آدم مطمئنی بود تا دردشو بهش بگه. کمی بهش نزدیک شدم. دست گره کردشو گرفتم و با ملایمت گفتم چیزی شده ریحان؟ کسی حرفی زده؟ سرشو پایین انداخت و گریه‌اش شدت گرفت. با خودم گفتم خیال کن این دختر خواهرته. همون کاری که دوست داشتی آبجیف در حقت بکنه رو در حق این دختر بکن. دست دورشونش انداختم و روی تخت نشوندمش و رفتم و با یه لیوان آب برگشتم و دادم دستش و اجازه دادم کمی آروم بشه. بعد همونطور که دستشو نوازش میکردم گفتم ریحان، ما قبلا دوستای خوبی واسه هم بودیم. تو خیلی از من کوچیک‌تر نیستی. باید درک کنی هر اتفاقی واسه من افتاده برخلاف میل و خواسته من بوده. من هنوز همون فرشته قدیمم، همونی که همه حرفاتو بهش میزدی. الانم میتونی بهش اعتماد کنی. با چشمای قرمز شده از اشک نگام کرد و بعد از کلی دست کردن زمزمه کرد تو عروسی مجید پسرم و یه سحر. یعنی اولین بار تو عروسی مجید دیدمش. چند باری که چشمم بهش خورد همش داشت منو نگاه میکرد. بعدش هم تو شلوغی آخر شب بهم گفت ازم خوشش اومده. منم خب. یعنی چند باری بعدش زنگ زد خونه. زمانایی که کسی خونه نبود. یکم با هم حرف زدیم. میگه میخواد بیاد خواستگاری، اما هنوز خبری نشده. میترسم داداش مجید سحر رو طلاق بده و ترس افتاد به جونم. دختری که روبروم نشسته بود بی نهایت شبیه به فرشته چند سال قبل بود. دستشو گرفتم و با جدیت گفتم بعد عروسی بازم دیدیش؟ سری تکون داد. نه، فقط چند بار بهم گفته برم باغ داییش، اما نرفتم. ترسیدم از عاقبت تو و سحر. اونم وقتی بهش گفتم نمیرم قهر کرد باهام. خیلی وقت باهام حرف نمیزنه، ولی من دوستش دارم فرشته. دلم واسش تنگ شده. حتی داشتم فکر میکردم اگه یه بار دیگه گفت بیا بریم باغ باهاش برم تا خیالش راحت بشه که بهش اعتماد دارم. به خدا اصلا پسر بدی نیست. منم دوست داره، فقط شرایط جلو اومدن نداره. چش رو هم گذاشتم و نفس عمیقی کشیدم و فشاری به دستش آوردم و گفتم این رابطه از بی خوبان اشتباه ریحان. رابطه خارج از چارچوب خانواده، دزدکی و دور از چشم همه اشتباهه. فقط باعث نابودی زندگی خودت میشه.
من این اشتباهو کردم و زندگیم شد اینی که میبینی. تو نکن، احتیاط کن. ریحان، به خدا هر چی که میگم واسه خودت میگم. من اگر خطا نکرده بودم، من اگر سادگی و حماقت نکرده بودم، الان با داداش مجیده شاید بچه هم داشتم. خودت بهتر از هر کسی میدونی. داداشت عاشقم بود. از گل نازکتر به هم نمیگفت. منم عاشقش بودم. اما حال روزمونو ببین. ریحان به سختی جلوی گریه‌اش رو گرفت و از جا بلند شد و گفت به کسی حرفی نمیزنی؟ خیالش رو راحت کردم و گفتم نه، خیالت راحت، به هیچ کس حرفی نمیزنم. اما خیال نداشتم این رازو تو دلم نگه دارم. میترسیدم ریحان عین من کار دست خودش بده. حداقل این ماجرا رو باید برای نریمان میگفتم. قطعاً اون منطقی تر برخورد میکرد با این قضیه. هوا تاریک شده بود وقتی ستاره خانم و پدر مجید برگشتن خونه. این لشکر شکست خورده بودن، با اخمایی در هم و حالی پریشون. وقتی پدر مجید روی تخت گوشه ی حیاط نشست و کلاشو گرفت تو دستش و سرش رو پایین انداخت، راستش دلم واسش سوخت. مشخص بود تو بد مخمسه گیر کردن. ستاره خانومم بدون اینکه چادرشو در بیاره روی پله ورودی در اتاق من نشست و دستشو رو سرش گذاشت و با پریشونی گفت تو میگی چی کار کنیم مرد؟ از این زنک فتنه به کی پناه ببریم؟ زندگی بچه‌مو تباه کرده. پای دخترا رو هم از این خونه بریده. پدر جان خیره شد به من که داشتم لباسا رو از روی بند جمع می‌کردم و گفت باید با مجید حرف بزنی. یه جوری که کم کم از اون زنی که دل ببره و بچسبه فرشته. دستمو مشت کردم و خیره نگاش کردم. انگار جنس بنجل تهمونده مغازه‌ای بودم که به وقت نیاز می‌خواستن ازم استفاده کنن. ستاره خانم سری تکون داد و آهی از ته دل کشید. باید همین کارو بکنیم. ببین به چه حال و روزی افتادیم مرد. منو بگو خیال می‌کردم مجید زن میگیره، یه زن آفتاب مهتاب ندیده یه درسته حسابی، زنی که بتونه چراغ خونش رو روشن کنه. چه میدونستم اینجوری میشه؟ آخ که چقدر خودخوری می‌کردم و دلم می‌خواست منم عین سحر یاغی باشم. دهن باز کنم و با زبون درازی بهشون بگم محاله با مجید زندگی کنم. بگم خیلی دیر شده واسه اینکه بخواین منو مجید رو دوباره به هم وصل کنید. اون زمانی که من لحظه شماری می‌کردم که بتونم با آغوش مجید برگردم و زندگیمو از نو بسازم، هیچ کدومتون هیچ توجهی به من نکردید. اون وقت حالا که از دست سحر ذله شدید و هیچ پناهی ندارید میخواید بیاید سراغ من. اما جلوی پدر مجید روم نمیشد حرفی بزنم. واسه اینکه کمتر خودخوری کنم لباسا رو برداشتم و راهی اتاقم شدم. از حرص کل پوست لبمو کنده بودم. هی با خودم میگفتم باید فلان جوابو بهشون میدادم. اصلا باید آب پاکی رو میریختم رو دستشون تا خیالشون راحت بشه که من عروسک خیمه شبازی اونا نیستم و نمیتونن هر وقت که دلشون خواست منو علم کنن و هر وقت دلشون رو زدم منو بندازن یه گوشه. پدر مجید که برای خوندن نماز از خونه بیرون رفت، ستاره خانم اومد سراغم. نرمتر شده بود. مشخص بود میخواست سازش کنه با عروس بی‌آبروش. اما من دیگه اینو نمیخواستم. منی که روزا و شب‌های زیادی رو گریه کرده بودم و احساسمو نسبت به مجید تو وجودم از بین برده بودم تا ازش دل بکنم. چون دیگه نمیخواستم به اون زندگی برگردم. اون زندگی با ورود سحر واسه همیشه از بین رفت. ستاره خانم غرغر کنان گفت اگه تو زن بودی و زنیت داشتی واسه زندگی بچه من این نبود. اگه رسوایی به بار نیورده بودی مجید کجا و زن دوم کجا؟ الانم طوری نشده. خیال کن نه خانی رفته نه خانی اومده. این سری خودم پشت تو میگیرم. نمیذارم مجید بین تو و سحر فرق بذاره. مخصوصا الان که سحر حامل است و مجید خیلی نمیتونه دور و برش باشه. من خودم باهاش حرف میزنم. میفرستمش پیش تو. نمیذارم بین شما دوتا دیگه فرقی بذاره. مجید رو حرف من حرف نمیزنه. با شنیدن حرفاش با هرس گفتم بی خود واسه زندگی من نقشه نکشید. من از مجید بریدم. خدا هم بیاد روی زمین من نمیتونم با مجید زندگی کنم. ستاره خانم با غیظ گفت غلط کردی که نمیتونی. بهتر از مجید کجا گیر میاری؟ چیه؟ نکنه واقعا زیر سرت بلند شده. نکنه سحر راست گفته و تو با حتی جرئت نکرد اسمشو به زبون بیاره. از سر هرس و بغض بی فکر گفتم چیه؟ میخواید بگید نکنه سحر راست گفته که من و آقا نریمان سر و سری داریم؟ شما چی؟ نکنه در مورد شما هم راست گفته؟ نکنه واقعا چشمتون برادر شوهر جوونتون رو گرفته؟ حرف از دهنم در نیومده بود که ستاره خانم افتاد به جونم. موهامو گرفت و انگار کل خشمش از سحر رو میخواست سر من خالی کنه. هلم داده بود سمت جا ظرفی بزرگ 3 طبقه‌ای که کنج آشپزخونه بود. افتادم روی ظرف و جیغی از درد کشیدم. ستاره خانم انگار که به مرز جنون رسیده بود افتاد روم و مشت محکمی نثارم کرد. به سختی دستمو بالا بردم و بازوشو گرفتم تا مانعش بشم.
فحش میداد و میگفت اگه زورش به سحر نرسیده اما زورش به من میرسه. هرچی ریحانو صدا میزدم تا بیاد کمکم معلوم نبود کجا بود اصلا. این زنم انگار قصد جون منو کرده بود. به زر بازوشو از دستم کشید. چون افتاده بودم بین ظرفا انگار جونی برای مقاومت نداشتم. دستشو حلقه کرد دورم و غرید. حتما تو این مزخرفو تو دهن اون زنی که انداختی. جفتتون لنگه حمید. وقیحو دریده. نفسم داشت بند می اومد. حس می کردم دارم نفسهای آخر رو می کشم و ستاره خانومم به حدی از جنون رسیده بود که تا خلاصم نمی کرد دست از سرم بر نمی داشت. درست لحظه‌ای که حس می کردم چشمام داره سیاهی میره و نفسم دیگه داره بند میاد انگار ستاره خانوم به خودش اومد و یهو رهام کرد. و لحظاتی بعد صدای نریمان به گوشم رسید. نریمانی که فرشته نجاتم بود. نگران و پریشون احوال وارد آشپزخونه شد و گفت اینجا چه خبره؟ چی کار داری میکنی زن داداش؟ فرشته حالت خوبه؟ ستاره خانوم با لحن بدی گفت میخواستم نفسشو قطع کنم. حیف که این عوضی ارزششو نداره خودمو به درد سر بندازم. نریمان فریاد زد بسه زن داداش بسه خفه شو. ستاره خانوم انگار واقعا خفه شد چون دیگه صدای نفساشم به گوش نمیرسید. انگار شوکه بود بابت توهین مستقیم نریمان. انتظار نداشت مردی که همسن پسرش بود بهش بگه خفه شو. نریمان اشاره کرد بشینم. به زور بلند شدم و نشستم و دستمو گذاشتم رو گردنم. جای دست ستاره خانوم روی گردنم به شدت درد میکرد که نریمان گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.